امپراتوری روم. قسمت ششم. این قسمت مباحث ورزشی و قیام اسپارتاکوس. در روم اکثر بردگان حوزه مدیترانه افرادی تحصیل کرده و اهل علم بودند. بنابراین صاحبانشان به آنان مناصب مدیریتی یا بازرگانی می‌دادند. اکثرشان با پولی که از این راه به دست می‌آوردند آزادی خود را می‌خریدند یا اربابشان به دلیل آنکه ثروت مورد نظر خود را از اینها به دست آورده بودند آزادشان می‌کردند و خود این بردگان سابق بعدها صاحب بردگان زیادی می‌شدند. در آن زمان برای اینکه بردگان نتوانند فرار کنند گردنبندهایی به گردن آنان می‌انداختند که به رویش نام اربابشان نوشته شده بود و صورتشان را نیز با نمادی خاص داغ می‌کردند. بردگان ممکن بود اگر برده فراری دیگری را دستگیر می‌کردند یا گزارش قانونشکنان را به دولت می‌دادند آزاد شوند. تأثیر ادیان بر زندگی مردم روم. با ظهور مسیحیت نیز بردهداری ادامه داشت، اما از آن پس اربابان مستلزم رفتاری بهتر با آنان بودند. به بردگان هر 2 سال یک بار البسه جدید می‌دادند و سپس البسه کهنه را از او پس می‌گرفتند که شامل یک پیراهن و یک شنل بود. قیام بردگان. این واقعه در 72 سال پیش از میلاد رخ داد. در آن زمان رومیان از بردگان تنومند و جنگجو به عنوان گلادیاتور در مسابقات گلادیاتوری استفاده می‌کردند، تا اینکه یک روز گلادیاتوری بسیار دلیر اهل تراکیه یعنی ترکیه امروزی به نام اسپارتاکوس به همراه دوستانش کریکسوس و اوناماوس این چنین سایر گلادیاتورها را علیه حکومت شورش داد که به آن قیام بردگان یا قیام اسپارتاکوس میگویند. وی در جمعی از گلادیاتورها به همکارانش گفت: چرا ما گلادیاتورها نباید به جای آنکه خود را بکشیم با هم متحد شویم و سربازان رومی را بکشیم تا به آزادی برسیم؟ سپس 10,000 گلادیاتور به سرعت موافقت خود با وی را اعلام نمودند. هنگامی که ارتش اصلی روم مشغول جنگ در شبه جزیره ایبری بود، آنان در شبه جزیره ایتالیا به روستاها و شهرهای کوچکی که بیشترین میزان برده را داشت حمله کرده بردگان را آزاد نمودند و سلاح‌های قابل توجهی را به غنیمت گرفتند. اسپارتاکوس در تقسیم غنایم بسیار منصف بود. این عمل منجر به آن شد تا بسیاری از دهقانان به ارتش وی بپیوندند. سپس حدود 12 بار به ارتش روم یورش بردند که حاصلش خسارات هنگفتی بود. چندی بعد هنگامی که ارتش روم از ایالت ایبریا بازگشت، گایوس کلادیوس گلابر و پوبلیوس والریوس به صورت نامنظمی شروع به سربازگیری برای مقابله با این قیام پرداختند. در ابتدا سد راه شورشیان شده و صبر کردند تا غلات و آب آشامیدنی آنان تمام شود که اسپارتاکوس با زیرکی از راه جنگل توانست ارتش روم را دور بزند و به طرز غافلگیرانه‌ای از پشت به آنان حمله‌ای پیروزمندانه کند. این حمله محبوبیت او را افزود و بسیاری دیگر به او پیوستند. در آن هنگام سنای روم 3 فرمانده به نام‌های سیوس گلیوس، گنئوس کورنلیوس لنتولوس کلودیانوس و جولیوس را برای سرکوب این شورش منصوب نمود و به هر یک بیش از 10,000 لژیونر داد تا شورشیان را دستگیر کنند. در این نبرد اسپارتاکوس ارتش لنتیوس را شکست داد و آسیب مهلکی به جسم او وارد نمود. جولیوس با دیدن این صحنه وحشت زده شد و به سپاهیانش دستور عقب نشینی داد. بالاخره نوبت به گایوس کاسیوس لونگینوس رسید. وی با ارتشی نسبتاً بیشمار تلاش کرد تا اسپارتاکوس و مریدانش را به سمت تراکیه سوق دهد تا در نهایت او را از قلمرو روم به بیرون براند. اما اسپارتاکوس تصمیم گرفت به مرکز روم حرکت کند و در آنجا گرفتار لژیونرهای بیشمار گشت. رومیان پس از دستگیری بردگان از آنان پرسیدند: اسپارتاکوس کیست؟ بردگان به نوبت دست خود را بالا برده و گفتند: اسپارتاکوس منم.
پس از آن رومیان 6000 برده را در امتداد جاده کاپوا تا شهر روم که حدود 200 کیلومتر امتداد دارد به صلیب کشیدند. مباحث ورزشی در روم. رومیان بردگانی که سابق جنگجو بودند را به عنوان گلادیاتور در مکانهای ورزشی برده و آنان را مسلح می‌نمودند. سپس دو به دو آنان را به نبرد فراخوانده و مقابل یکدیگر قرار می‌دادند. در این نبردها گلادیاتورها باید تا سرحد مرگ با یکدیگر می‌جنگیدند و در آخرین لحظه باید نگاه گلادیاتور پیروز به دست حاکم می‌بود، زیرا اگر وی انگشت شست خود را بالا می‌گرفت، آن گلادیاتور پیروز باید به حریف مغلوبش رحم می‌کرد. اما در اکثر اوقات حاکم انگشت شست خود را رو به پایین می‌برد. در این صورت گلادیاتور پیروز باید حریف خود را می‌کشت. این فرهنگ نیز برگرفته از یونانیان بود که در نبرد روم و مقدونیه به امپراتوری روم منتقل شده بود. ورزش هندبال در سال 300 میلادی در روم مورد استفاده قرار می گرفت. از جمله دیگر ورزش‌های رومی می‌توان به فوتبال رومی اشاره کرد که اکنون ورزش فوتبال آمریکایی الهام گرفته از این نوع فوتبال است. جنگ گلادیاتورها که در آن زمان بسیار محبوب بود، اکنون با بروزرسانی به ورزش کشتی کج تبدیل شد. یعنی این ورزش الهام گرفته از جنگ گلادیاتورهاست. وزنه‌برداری و کشتی نیز از ورزش‌های مرسوم در روم بود و همچنین می‌توان به ورزش عرابه‌رانی اشاره کرد. مسابقات رالی نیز برگرفته از عرابه‌رانی در روم باستان میباشد. تمام مسابقات مهم در امپراتوری روم در شهر روم واقع در استادیومی به نام سیرکوس ماکسیموس که استادیومی بالغ بر 650 متر در 250 متر وسعت و با گنجایش 250,000 نفره بود که به علت داشتن درب‌های فراوان و مناسب در مدت کوتاهی ورود و خروج صورت می‌گرفت. از جمله قهرمانان آن زمان می‌توان به فلاووپوس اسکورپیوس که تا 20 سالگی 2048 بار برنده مسابقات عرابه‌رانی شد و قهرمان ملی بود اشاره کرد.